دوستان عزیز، اینک ارتباط اون با آقای بنی صدر برقرار شده و از این لحظه به بعد تلفن ما 2346 31 43 48 38 خواهد بود. آقای بنی صدر، با سلام و درود فراوان خدمتتون و سپاس داریم که دعوت ما را پذیرا هستید و به رادیو عصر جدید خوش آمدید. سلام بر شما و شنوندگان گرامی. یادآوری میکنم که این مصاحبه از لایو اینستاگرام آقای بنی صدر با آیدی @بنیصدر هر هفته به صورت زنده پخش میشود. البته ما در پیش 8 مارس را داریم و پریروز نیز 14 اسفند بود، سال روز مردی که بر عقیده ماند و عاشق ایران و ایرانی بود، مصدق بزرگ. هموطنان من در این رابطه سوالاتی را با ما مطرح کردن که با شما در میان بذاریم و من سوالا را خدمتتون میخونم، اهم مهم را با ما و با شنوندگانمون در میان بذارید. با اینکه هنوز قم به عنوان منشأ شیوع کرونا در ایران قرنطینه نشده و طبق اعتراف یکی از مدعاهان از 26 بهمن به خاطر ترس از کرونا بوسیدن دست خامنه‌ای ممنوع بود، واقعیت را همچنان از مردم پنهان نگه می‌دارند. همزمان دستگاه‌های تبلیغاتی رژیم می‌کوشند با بزرگنمایی مسافرت‌ها مردم را مقصر شیوع ویروس کرونا بشمارند و آقای خامنه‌ای نیز با حکم حکومتی لایحه بودجه 99 را به تصویب رساند. شیوع کرونا در حال وارد کردن فشار کمرشکن اقتصادی به بسیاری از مردم ایران است. رژیم نیز کماکان به بحران اتمی دامن میزند. ارزیابی و پیشنهاد شما در این رابطه چیست؟ من میکروفون را در اختیار شما میذارم، بفرمایید. نخواست از مصدق عرض کنم که 14 اسفند سال روز درگذشت اوست. درباره او بسیار میتوان گفت، اما من اکتفا میکنم به 2 نکته. یکی این که او در تمام عمر با هیچ عقیده و مرامی مخالفت نکرد، با اینکه خیلی به صراحت گفت که خود را ایرانی و مسلمان میداند و به خاطر ایرانیت و اسلامیت همه عمر مبارزه کرده و میکند. خب چی پیشنهاد کرد؟ یک پیشنهادی مهم بشریت امروز بیشتر بدان نیاز دارد و اون این است: شما صاحبان مرام‌های مختلف واقعیت روابط مسلط زیر سلطه را دریابید و برای استقلال و آزادی ارزشی را که دارد قائل بشوید و استقلال و آزادی که 2 حق ذاتی حیات انسان و جامعه هاست رو در مرام خود وارد کنید. یک انقلابی در سطح جهان وارد شدن حقوق است به طرز فکر که یک اشتراک جهانی به وجود بیاد در حقوقی که عمل به اونها امکان میدهد به زندگی در رشد انسان و امران طبیعت. و حالا که من خودم به کار کتاب استقلال و آزادی مشغولم، وقتی این مشخصات روابط پویایی های روابط مسلط و زیر سلطه رو دارم می نویسم، از این واقعیتی که واقعیت جهان امروزه، نمی توانم حالت اضطراب و دلهره پیدا نکنم، برای اینکه هیچ لازم نیست بمب اتمی اینها به کار برود. همین روابط با همین پویایی ها ریشه حیات را از روی زمین برخواهد کرد. این است که وجدان به استقلال و آزادی مهمترین مسئله روز نه برای مردم ایران است که از دوران قاجار تا امروز به این 2 عصر رو اصول راهنمای جنبش‌های خویش شناختند، بلکه برای همه جهانیان. امروز جهان در برابر یک مسئله قرار گرفته و یک راه حل دارد: وجدان به حقوق، عمل به حقوق. مسئله دوم درباره مصدق این که او در دورانی نخست وزیر شد که اقتصاد ایران مصرف محور شده بود، بودجه دولت کسر می داشت و شرکت نفت بر اقتصاد و سیاست ایران حاکم بود. او با ملی کردن صنعت نفت، خلعیت از شرکت نفت ایران و انگلیس، خلع و بیرون کردن سفیر و از کنسول ها و انگلستان از ایران، نشان داد به جهان که رشد راه حل دیگری دارد
در استقلال و در آزادی. بنابراین دموکراسی موازی و مساوی است با رشد انسان و عمران طبیعت. همین تجربه رو ما در بهار انقلاب به عمل آوردیم. و حالا شما مردم ایران خود رو سرگردان میان دو استبداد نکنید. ببینید که این استبداد همین بیماری ها، این یعنی هم استبداد. لختی هم بیاندیشید به اینکه اگر شما به حقوق خود وجدان داشته باشید و عمل کنید، اگر جامعه مستقل و آزادی باشید، چگونه جامعه میتوانید بشوید. اما در باب روز زن، اینکه ما حقوق پنجگانه رو به جامعه ایرانی و جامعه بشری پیشنهاد کردیم، اینکه در قانون اساسی بر پایه این حقوق پنجگانه تمام موارد نابرابری و تبعیض‌ها به زیان زن را یافته و تشریح کرده ایم و در زمینه اون قانون اساسی آمده و در اصول اون قانون اساسی رفع این تبعیض‌ها و نابرابری‌ها گنجانده شده، میگوید به این که ما بر راه و روش صحیحی هستیم. در دوران انقلاب گفتم آزادی انسان و آزادی زن شروع می شود و امروز جامعه بشری هرگاه بخواهد استقلال و آزادی رو اصول راهنمای خیش بکند، میباید با این تبعیض‌ها و با این نابرابری‌ها مقابله کنه. زن و مرد در همه جامعه ها با حقوق پنجگانه وجدان پیدا کنند و عمل به این حقوق رو راه و روش زندگی بگردانند. اما درباره سوال شما عرض کنم که باید سخنی گفت که به کار مردمی بیاد که الان گرفتارن. به این جهت یک مطالعه اولیه انجام شد که این در وضعیت شناسی که الان در سایت انقلاب اسلامی هست موجوده و شنوندگان این گفتگوها میتوانند به اون مراجعه کنند، چون بیماری خود خویشتن رو فراگیر نمی کند، انسانها می کنند در روابطی که دارن، در طرز فکری که دارن، در نقشی که به قدرت در تنظیم رابطه ها می دهند. این که رژیم کنونی نقشی دارد در این گستره‌ای که پیدا کرده ابتلای به این بیماری بدون تردید. اول نقشه این که دروغ میگوید مثل آب خوردن، مثلا دروغ زبان رسمی این رژیم. پنهانکاری میکند، اصلا این هم روش اصلیشه. شما نگاه کنید هنوز حاضر نیست بگوید این هواپیمایی که با موشک زده و این جعبه سیاه چه میگوید راجع به این ماجرا. اون کانادا و اوکراین مرتب این رو مطالبه میکنن، نمیده، نمیگوید چه محتوا داره. جنایت کرده در آبان ماه، عفو بین الملل میگوید شماری کودک رو با گلوله کشته، حاضر نیست یک جمله حقیقت بگوید. خب پس مردمی که با همچون رژیمی رو سر و کار دارن اعتماد ندارن و این بی‌اعتمادی خود از عوامل شیوع بیماری است. اگر اون نیروهای محرکه در جامعه در درجه اول که باید از کارشون هم ستایش کرد، پزشکان، پرستاران، همه اونهایی که در کار مبارزه با این بیماری فراگیر هستند، در درجه دوم دانشجویان و دانشگاهیان، زنان که میتوانند در سطح جامعه عمل کنند در جلوگیری از فراگیر شدن این بیماری. اونها اگر عمل بکنند چند دستاورد خواهند داشت. یکیش این است که وجدان پیدا میکنند به توانایی‌های خود، وجدان پیدا میکنند به اهمیت حقوندی خود، وجدان پیدا میکنند به ضرورت جانشین کردن استبداد با حاکمیت ملی دموکراسی. دو، اینکه این بیماری رو ریشه‌کن میکنند. سه، اینکه اگر نجنبند و این بیماری همینجور ترک تازی کند، خب یه وقت به خود میبینن که از لحاظ اقتصادی وضعیت بحرانی که الان دارن چند برابر بحرانی تره، فقر عمومی تره و جامعه فقیر چگونه بتوانه با بیماری فراگیر روی کنه. پس باید که
زمان رو لحظه ای از دست نداد و من امیدوارم که در سطح جامعه سازماندهی بشود. همونطور که در انقلاب ایران مردم ایران در سطح جامعه سازماندهی کردن، همون نوع سازماندهی میتوانه ایران را از شر این بیماری برهد. یک قرنطینه ها هست که در تصدی دولت انجام نداده و در سوال شما هم بود، انجام نداده و باید میداده. اما یک قرنطینه هست که در اختیار خود مردمه. اینهایی که سالمند هستند اینها باید قرنطینه بشود، یعنی مراجعه به اونها، نزدیک شدن به اونها حتی المقدور از این کار باید پرهیز بشود که اونها چون آسیب پذیرترند. اونهایی که در مناطق ابتلا شروع هستند از سفر به جاهای دیگر باید پرهیز کنند و به همین وسیله اشاعه پیدا میکنه. هر انسان ایرانی خود خویشتن را باید قرنطینه کنه، یعنی همه اون سفارشات و توصیه های پزشکان رو که مانع گرفتار بیماری شدن میشوند رو به کار ببرند. کارهای ساده است. اگر این کارها را انجام بدهند هموطنان ما خب میتونن این بی‌اعتمادی به رژیم رو با اعتماد به یکدیگر جایگزین کنن و در همبستگی و همکاری بر این بیماری غلبه کنن. یکی دیگر از واقعیت‌های زندگی ما ایرانی ها که این بیماری فرصت ایجاد کرده خود رو اونجور که هست بنمایاند، این قرار دادن دین است در برابر علم. این قضیه تازه نیست، این امر واقعی طول مستمر دوره شاه هم بوده، قبل از اون هم بوده، حالا در دوران شاه به نفع به اصطلاح علم و ترقی به زیان دین، حالا و در رژیم کنونی از روز اول اینا دعوای دین و علم را انداختن. چون آدم‌های کم‌مایه و بی‌سوادی بودند و می‌خواستند مقام‌های عالی دولتی رو تصرف کنند، آمدند و راه انداختن که آقا مکتبی مقدم است بر متخصص. مکتبی مقدمه بر متخصص، نتیجه شد این وضعیت که الان ایران پیدا کرده. یک موردی بگویم خیلی گویا. در یک روزی که در حضور آقای خمینی به اصطلاح دعواها طرح میشد، آقای هاشمی رفسنجانی اشکال گرفت بر من، گفت آقای بنی صدر در وزارت دارایی کسی را معاون کرده و حتی کفیل کرده که این نماز نمیخونه. من گفتم به این که من از اون نپرسیدم که شما نماز میخونی یا نمیخونی، اصلا چه باوری داری؟ از او راجع به صلاحیتش این که آدم پاکی هست یا نیست، کارایی دارد و کاردانی دارد یا نه، به کاری که مأمور می شود مسلط هست یا نه، باید سوال می شد و سوال کردم و در عمل هم و در تجربه هم معلوم شد اینطوره. حالا آقای مهندس صحابی حاضر بود، اون آقای هاشمی رفسنجانی گفت شما خبر ندارید، ایشون نماز هم میخونه. این دعوا تا این حد بود. حالا الان دعوا آمده در سطح، میبینید این بیماری به قول شما از اون تاریخ بر این آقای رهبر معلوم بوده. یکی از دروغای بزرگ این آقای که با اصطلاح ولی امر مسلمینه میگوید اینه، خب میگه ما در این مورد بیماری دروغ نگفتیم. آقا شما میگه از 18 منبع و مجرا اطلاعات دریافت میکنید. خب این اطلاعات به شما نگفتن که این بیماری به ایران وارد شده، سرایت کرده؟ از زمانی که فهمیدی چرا اطلاع ندادی و چرا اقدامات لازم انجام ندادی که یکی از اونها قرنطینه کردن است؟ هنوز هم مسئله قرنطینه کردن حل نشده. یه پزشکی گفته ممکنه در تهران فلان درصد مبتلا بشوند از حالا تا پایان اسفند. خب چرا کردی کاری که همچه بلایی سر ایرانی ها بیاد؟ حالا این که اون رژیم دروغگوست و
مخفی میکند و اساساً فلسفه حیات نیست و فلسفه مرگ است. یک سوال، یک مسئله. این که شما مردم ایران اگر بخواهید بنشینید و زانوی غم بغل بگیرید و بگید این رژیم اینجور با ما کرد و اونجور با ما کرد، یه مسئله مهمتری است. نه، این کار نکنید. خود دست به کار مبارزه با بیماری بشوید به ترتیبی که توضیح دادم و آماده کنید به این نزاع میان طرز فکر خود و علم پایان بدهید. برای اینکه اونی که دین است، صریح قرآن است، میگوید در اون چه به علم نداری پیروی مکن. پس به علم بها میده، نقش میده، در زندگی روزمره نقش میدهد. خب علم الان اونایی که این علم دارن در اینجا با اینکه میزان ابتلا خیلی خیلی کمتره، مثلا قابل مقایسه نیست، با این حال من و همسرم در قرنطینه هستیم، معاشرت قطع شد. حالا من به خودم تسلی میدم، میگم به اینکه اونهایی که در قرنطینه قرار میگیرن لااقل میفهمند که هست اون هم در کشور غریب چقدر طاقت شکن است. خب شما وقتی که در طرز فکر خودتون استقلال، آزادی و حقوق دیگر رو راه دادید، علم رو راه دادید، یه فایده بزرگ میبرید. غیر از اینکه سلامت، غیر از اینکه راه و کار زندگی روزانتون رو خوب بلد میشوید، از این ولایت مآبه ها هم راه میشوید. و یکی دیگر از مهمترین کارها که موضوع اصلی بحث امشب میباید میبود و اون اینه که این مسئله رو وسیله فراموش کردن مسائل اساسی دیگر نکنید. مثل همین که در سوالم بود که این بحران شدید اقتصادی، این فقر سیاه، این که در برابر این بیماری این رژیم عجز و بیکفایتی مطلق خیش رو به نمایش گذاشته، اینها رو از یاد نبرید. ببینید یکی از فرقهای ملتهای زنده با ملتهایی که فعل پذیرن، هر بلا که سرشون میاد تمکین میکنند، اینه در اون جامعه ها این مسئله سبب شده که مسائل دیگه بیشتر طرح بشود. یعنی میگن چون ما این مرض واگیر آمده فراموش کنیم که مثلا در فرانسه این حکومت قانون بازنشستگی رو در واقع زورچپان کرده. خب این ملت زنده است. میگه نه، این با اون مسئله ربط داره، چون من اگر درآمد کافی نداشته باشم، زندگی منظمی نداشته باشم، از حقوق اولیه برخوردار نباشم، اون نیازهای اولیه به مسکن، به تغذیه، به دارو، به اصطلاح بهداشت دارو، به هوای سالم، اینها از اینها برخوردار نباشم و هر روز این گرفتاریه دیگه. و این که این آقای ویروس که تشریف نیاورده که تشریف ببره، که این تشریف آورده که تشریف بمانه. پس سال دیگه هم گرفتارشم، سالهای دیگه هم گرفتارشم. پس میباید یه مبارزه اساسی بکنم. چگونه بکنم اگر من ناتوان باشم؟ اینه که شما این فرصت رو که این همش مثلا چیز نیست که این بیماری فرصت هم هست برای مبارزه دیگه، این که شما مسائل تو ذهن بیارید. چرا در این وضعیت هستید؟ مسائل داخلی، مسئله خارجی، مسئله منطقه‌ای، جهانی، تحریم ها، این رابطه های یک طرفه، پیامدهای این رابطه های یک طرفه، این که دولت در یک ساختار کشوری، منطقه‌ای، جهانی افتاده دیگه تکون هم نمیتونه بخوره، اینها رو، این فقر سیاه رو، این بیابان شدن کشور رو، اینا همه مجموعاً این در این وضعیتی که این بیماری سراغ شما آمده، اون مسائل رو طرح بکنید. خب شما ببینید این روز اول قرار بود که استبداد پهلوی بره، جاش دموکراسی بیاد. ولایت آقای خمینی در همین نفرشات ها گفت ولایت با جمهور مردم است. توضیح داد،
که ما دموکراسی پیشرفته تر از غرب میخواهیم. اون دموکراسی میخواهیم که مردم یکایک در اداره امور خویش شرکت کنند. حالا روز اول که بعد مجلس خبرگان شد، اون یاد آقای خمینی رفت که این تعهدها رو در برابر جهان بر عهده گرفته، زیرش دادن. یک نظارت فقیهی به اون تو مجلس خبرگان زورشون بیشتر از اون چربید، به تصویب شد. بعد این آقا ایره کرد ولایت مطلقه. حالا خودداری کرد که مثلا بسنده کرد. نه خیر. مجلس اول رو واداشت، نوشته های آقای هاشمی رفسنجانی، به دستور او رئیس جمهوری این مجلس کودتاچی شد. اولین شاید در تاریخ بشری است که مجلس میشه کودتاچی شد. اون زمان به ایشون نوشتم شما یک مجلس ضعیف دست نشانده میخواهید. به این جهت این مجلسی که 70% انتخاباتش قلابی بوده، این رو به من و به مردم ایران تحمیل کردید. خب حالا آمده از اونجا به کجا به اینجا رسیده. آقا مهمترین کار هر مجلس چیه؟ بودجه است. اصلا کار اساسی مجلس اینه. بقیه کارهاش تابع این کار اصلی هست. حالا این مجلس نگونبخت کارش به اینجا رسیده، مجلس جلسه کرده، رد کرده کلیات رایه رو، رد کرده، یعنی نپذیرفته، فرستاده به کمیسیون. حکم حکومتی رفته صادر شده که نه، اون بودجه‌ای که مجلس رد کرده بره شورای نگهبان. و شورای نگهبان چه کار است؟ شورای نگهبان باید مصوبه مجلس رو رسیدگی کنه. خب مصوبه وجود ندارد. قبلش هم که اون قضیه بنزین بود که مثلا سران سه قوه تصمیم گرفتن قیمت بنزین رو ببرن بالا. این هم این مجلسی است که این بار شما انتخاباتش تحریم کردید و حق به شما یه درس بزرگ میده. اونی که آقا این قدرت میل دارد به مطلق شدن، نمیتونه این میل رو مهار کنه، برای که به محضی که متوقف کنه مهار کنه شروع میکنه به منحل شدن. نه در ایران این قدرت خودش توانسته مهار کنه و میل نکنه به مطلق، نه در هیچ جای دیگر جهان. اون در روسیه شد استالینیست، در آلمان شد نازیست، در ایران شد پهلوییست، خمینیست. شما تا خود رو از شر قدرت تمرکزیاب بر خود افزا نرهید، زندگی شما بدتر می شود به طور مداوم. هیچ تردید نکنید. حالا که شما مشاهده می کنید واقعیت رو عریان در این نظامی که بر اصل ولایت مطلقه هست، که بنابر اون آقای رهبر بر جان و مال و ناموس شما بستیت دارد، مقام انتخابی کاری نیست. برای شما ملت محکومید به اطاعت، نکنید خلاف کردید، عصیان کردید، قابل مجازاتید. خب ببینید چقدر این زندان‌ها رو پر کرده در همه جای دنیا. حتی اون کشورهای که در اونجا یه مقدار دستگاه قضاییش خط و ربطی دارد و زندانی دارن، نمیگن چون اینا زندانیان پس اینا حقوق انسان نیستن و حقوق انسانیشون نباید بشود و در این مورد این بیماری به حال خود رها بشوند. در ایران کسانی که جرمشون این هست مبارزه میکنن برای اینکه از حقوق برخوردار بشوند، اینها الان در برابر این بیماری چه تضمینی دارن، چه مسئولیتی دارن، چه امکاناتی دارن. خب شما مردم ایران اگر به فکر کسانی نباشید که برای زندگی شما در استقلال آزادی مبارزه میکنن، چرا باید این رژیم در برابر حقوق شما عقب بنشینه؟ امیدوارم به این که این یادآوری ها به نسل امروز کمک میکند در خود رو بازیافتن، در برخاستن، در ایستادن، در خویشتن را توانا یافتن و غلبه کردن، نه تنها بر این بیماری بلکه بر این بیماری بزرگتر که این استبداد ویرانگر است. شاد و پیروز باشید.